ما رو مجبور کردن به این دنیا بیایم، مجبور شدیم بپوشیم، عاشق شیم، سکوت کنیم و در آخر ولمون کردن. هر طور دلمون خواست بمیریم. دیگه هیچی مثل قبلا با آدم نمیچسبه. یکیش همین دل دادن به آدما. خودشون میان، خودشون قول موندن میدن، خودشون هم میرن، بعد شاکی هم هستن. باشه، حق با شماست، ماها حال به هم زنیم. نسلی هستیم که وقتی حوصلمون سر میره با احساسات همدیگه بازی میکنیم. وقتی حرف از وفاداری میزنن منظورشون اینه تو وفادار باش، ولی من هر غلطی دلم بخواد میکنم. آدمای گرسنه به هر لقمه‌ای راضی میشن، حتی لقمه‌ای که تو دهن خیلیا چرخیده باشه. وقتی داشت میرفت گفتم حتی اگه من ببخشمت، آدمایی که بعد تو نتونم دوستشون داشته باشم تو رو نمیبخشن. رفت به درک. خدا رفتگان شما رو هم بیامرزه.